سلام و عرض ادب، درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسند از اینکه فرصت دارم با چند دقیقه خلوت کنم، با هم دیگه همسفر باشیم. امیدوارم تو هم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی حالت خوب باشه، لبت خندون باشه و لحظاتی برات پیش بیاد که باعث باشه تو پوست خودت نگنجی، دلت همچین قیلی ویلی بره. خیلی حال میده یه همچین چیزی. از خدا میخوام کمکمون کنه که این درک و آگاهی و شعور رو داشته باشیم که سن فقط یک عدده و هر لحظه میتونیم یک شروع دوباره داشته باشیم، میتونیم یک استارت بزنیم و خیلی از مواقع میتونیم اون چیزهایی رو که قبلا در انتظار به دست آوردنش بودیم، قبلا باید برای به دست آوردنش خیلی تلاش میکردیم، شاید الان وقتش باشه. مثلا یک رشته ورزشی، مثلا یک رشته هنری، مثلا ادامه تحصیل. بعضا میبینم توی فضای مجازی طرف، حالا نمیدونم خاطرم نیست دقیقا اون ویدیو بوده، نمیدونم تکست بوده، چی بوده خاطرم نیست، ولی مثلا میگه خدایا اگه مثلا میخوای فلان ماشینو بدی الان بده، وقتشه دیگه، تو 60-70 سالگی به دردم نمیخوره. خدایا اگر فلان موقعیتو میخوای بدی الان که جوون هستم بده، بعدن که دیگه پیر شدم به چه دردم میخوره. اصلا با این موضوع موافق نیستم. خیلی از مواقع وقتی بهمون میده که شعورشو داشته باشیم، آگاهیشو داشته باشیم، درکشو داشته باشیم، قدرشو بدونیم. چه بسا خیلی از مواقع خیلی چیزها رو بهمون داده و ما نمیدونستیم و بلد نبودیم و آگاه نبودیم و از دست دادیم. چه مواقعی بوده توی زندگیمون که به دست آوردیم از دستمون سر خورده رفته. پس قبل از اینکه از خدا بخوایم چیزی رو بهمون بده، اول ازش بخوایم که آگاهمون کنه. از کجا معلوم اون چیزی که قراره ما ازش بخوایم اصلا خیر ما درش باشه؟ پس بدون سن فقط یک عدده، هر لحظه میشه دوباره شروع کرد و میشه مسیر رو از سر گرفت و یا اصلا یک لاین جدید برای ادامه مسیر پیدا کرد. با یه همچین مقدمه‌ای میخوایم بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. قبلش هم اینو بگم امروز خیلی خوشحالم، قراره که ناهار رو برم با مادر میل کنم، پیشش باشم. تقریبا یه هفته‌ای هست که ندیدمش. یه حس خیلی خوبی دارم. خدایا همه مادرها رو نگهدار، سایه‌شون مستدام باشه بالا سرمون، رفتگان همه جمع و بیامرز و به همون این درکو بده که قدر عزیزانمون رو بدونیم، قدر لحظاتی که پیش هم هستیم و بدونیم، کینه کدورتی بین هیچکی نباشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی، آماده ای، بریم سراغ غزل امروز. روشنی طلعت تو ماه ندارد، پیش تو گل رونق گیاه ندارد. گوشه ابروی توست منزل جانم، خوشتر از این گوشه پادشاه ندارد. تا چه کند با رخ تو دود دل من، آینه دانی کتاب آه ندارد. شوخی نرگس نگر که پیش تو بشکفت، چشم دریده ادب نگاه ندارد. دیدم و آن چشم دل سیه که تو داری، جانب هیچ آشنا نگاه ندارد. رطل گرانم ده ای مرید خرابات، شادی شیخی که خانقاه ندارد. خون خور و خاموش نشین که آن دل نازک، طاقت فریاد دادخواه ندارد. گو برو و آستین به خون و جگر شوی، هر که در این آستانه راه ندارد. نی من تنها کشم تطاول زلفت، کیست که او
داغ آن سیاه ندارد. حافظ اگر سجده تو کرد مکن عیب، کافر عشق ای صنم گناه ندارد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ، غزل 127. ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. این غزل در زمان شاه شجاع سروده شده و خیلی معتقدن که توی بیت پنجم که الان میخونمش دوباره، حافظ کنایه‌ای به شاه شجاع میزنه در رابطه با تندخوییش و اون خشمش. و البته که در کل حافظ توی این غزل بر ابراز ارادت خودش تکیه داره و این بیت 5 رو با هم مرور بکنیم. بریم از بیت اول تا ببینیم چی دستگیرمون میشه. روشنی طلعت تو ماه ندارد، پیش تو گل رونق گیاه ندارد. میگه ماه فروغ و روشنایی چهره تو رو نداره، گل سرخم که همه به زیبایی و خوش آب و رنگی ازش یاد میکنن جلوی تو جلوگر نیست و تو از همه زیباتری. گوشه ابروی توست منزل جانم، خوشتر از این گوشه پادشاه ندارد. میگه خم ابروی تو محل دل و جان و امنیت منه. میگه حتی پادشاه هم همچین گوشه امنی تو کاخ خودش نداره، همچین لوکیشنی وجود نداره. توی بیت 4 میگه شوخی نرگس نگر که پیش تو بشکفت، چشم دریده ادب نگاه ندارد. میگه گستاخی نرگس رو نگاه کن که نزد تو شکفته. خب میگه چه جرأتی داشته، نرگس بی حیا ادب و رعایت نکرده و فکر کرده که میتونه جلوی تو عرض اندام کنه. و تو بیت 5 میگه دیدم و آن چشم دل سیه که تو داری، جانب هیچ آشنا نگاه ندارد. میگه رفتم تحقیق و تفحص کردم و فهمیدم که چشمان سیاه دلت و ظالمت به هیچ شخص و آشنایی رحم نکرده. اینو کنایه میزنه به تندخویی و اون شرایطی که اون موقع حاکم بوده و اومده اینو به چشم سیاهش تشبیه کرده و تونسته این بیتو بیان کنه. و تو بیت 10 میگه حافظ اگر سجده تو کرد مکن عیب، کافر عشق ای صنم گناه ندارد. میگه اگر دیدی حافظ بهت سجده کرده خورده نگیر، این خاصیت توه، این شرایطیه که تو داری و باعث این میشی که کسی بهت سجده کنه و مثل بت تو رو پرستش کنه و اون شخص که گناهی مرتکب نشده. ولی بیا بریم ببینیم اون چیزی که بابتش نیت کردی از این پیام چی دستگیرمون میشه برای نیتت. غزل چند تا نکته رو داره میگه. اول این که زندگی بدون عشق هیچ ارزشی نداره. گنج قارون هم داشته باشی، دلت به دل کسی بست نباشه فایده نداره. اینو برای اونایی میگم که تو زندگیشون کسی نیست. مگه میشه کسی رو دوست نداشته باشی و حس نکنی کسی دوست داره و زندگی معنی پیدا کنه؟ پس اگر نیت احساسی و عاشقی داری، کسی مد نظرت هست، بدون که نیتت مثبته. میگه توی مسیر صحیح قدم بردار، خب با بالا پایینش بساز، بدون که در نهایت شرایط باب میل تو میشه، خب و زندگی بر مدار تو جریان پیدا میکنه، اما با صبر کردن. چیزی که توی ابیات بوده چکیدش میشه این که غرور و تکبر رو همیشه از خودت دور کن.
اگر شرایطی تو زندگی داری که به واسطه اون فکر میکنی از خیلی از اطرافیانت بالاتر هستی، میگه اصلا فراموش کن. خب فراموش کن. اگر شرایطی داری که به واسطه داشتنش فکر میکنی از دیگران بالاتر هستی، فراموش کن همچین داستانی رو. با دوستات، با اطرافیانت مهربان باش تا بتونی توی وقتی که نیاز داری ازشون استفاده کنی. مگه میشه ما امروز غرور تکبر داشته باشیم و بلد باشیم از دیگران کمک بگیریم؟ نمیشه، اصلا جور در نمیاد. تو هزاری هم داشته باشی خب، ولی اون لحظه ای که به یک هم صحبت نیاز داری که فقط حرف دلتو بهش بزنی، مگه کسی پیدا میشه اون لحظه؟ نه. پس چقدر خوبه که تکرار و تمرین کنیم بابت این که با دیگران همدل و همسو و همراز باشیم، نه با هر کسی، با اهل دلش. نکته دیگه ای که پیام داره میگه بی‌توجهی و اعتنا نکردن به کسایی که سر راهت مانع ایجاد میکنن خیلی کاری دشواره ولی پسندیده. توی جهان هستی، توی روزمره زندگی هست مواقعی که موانعی پیش میاد که با پیشبرد اهداف ما همسو و همخونی نداره و این میتونه به واسطه حضور دیگران توی زندگی ما باشه یا اینکه فقط میتونه نظراتمون یکی نباشه. چقدر خوبه موقعی که نظراتمون یکی نیست به همدیگه احترام بذاریم. اگر نمیتونی به اون احترام بذاری، به آرامش خودت احترام بذار و فراموش کن، از شرایط دور شو. این یک مهارته و ما برای داشتن یک زندگی آروم به بلد بودن این مهارت نیاز و احتیاج داریم. و اگر بخوام این پیامو جمع‌بندی کنم، این که راهی که برای زندگیت انتخاب کردی بهترین انتخابه. میتونی با خیال راحت اولین قدمو برداری. البته که تو این راه رقیب زیاد داری و همیشه گفتم زمانی که صحبت از رقیب میشه کسی نیست که بخواد جون تو رو بگیره بهت ضربه بزنه. دنیا دنیای رقابته، دنیای سرعت، دنیای تکنولوژیه. باید حواست جمع باشه. هر تصمیمی که میگیری به این فکر کن که با یک نفر اهل فن مشورت کنی. و جمله آخر این که اگر موانعی رو سر راهت میبینی، بدون که با صبر و تدبیر میتونی اونا رو از سر راه برداری و به مسیرت ادامه بدی. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. کامنتاتون رو میخونم، به هم انرژی میده، به هم حس خیلی خوبی میده و خیلی از مواقع واقعا خودم رو لایق این همه لطف شما نمیدونم. خواستم تشکر کرده باشم ازتون. یه دعای کوچیک میکنم و از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. پروردگارا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاهمون کن تا کوچکی چیزهایی که نداریم آرامشمون رو برهم نزنه. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم زودتر، ببخشیم کمتر، قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.